اجاره 3 ماه عقب افتاده. برادر عادت داشت اجاره رو سر وقت بده. پس یعنی چی شده؟ اگه اجاره رو سر وقت حساب نکنم، فکر کنم همش تقصیر من بوده. به خاطر دانشگاه رفتن من و بقیه خرجا برادرم اجاره خونه رو سر وقت نداده. حالا من چی کار کنم؟ اگه مجبور بشم برم چی؟